ای دل چه اندیشیده ای در عذر آن تقصیرها، زان سوی او چندان وفا، زین سوی تو چندین جفا. زان سوی او چندان کرم، زین سو خلاف بیش و کم. زان سوی او چندان نعم، زین سوی تو چندین خطا. زین سوی تو چندین حسد، چندین خیال و ظن بد. زان سوی او چندان کشش، چندان چشش، چندان عطا. چندین چشش از بهر چه، تا جان تلخت خوش شود. چندین کشش از بهر چه، تا در رسی در اولیا. از بد پشیمان می شوی، الله گویان می شوی. آن دم تو را او می کشد، تا وارهاند مر تو را. از جرم ترسان می شوی، وز چاره پرسان می شوی. آن لحظه ترساننده را با خود نمی بینی چرا. گر چشم تو بربست او، چون مهره ای در دست او. گاهت بغلطاند چنین، گاهی ببازد در هوا. گاهی نهد در طبع تو سودای سیم و زر و زن. گاهی نهد در جان تو نور خیال مصطفی. این سو کشان سوی خوشان، وان سو کشان با ناخوشان. یا بگذرد یا بشکند کشتی در این گرداب ها. چندان دعا کن در نهان، چندان بنال اندر شبان. کز گنبد هفت آسمان در گوش تو آید صدا. بانگ شعیب و ناله اش، وان اشک همچون ژاله اش. چون شد ز حد از آسمان آمد سحرگاهش ندا. گر مجرمی بخشیدمت، وز جرم آمرزیدمت. فردوس خواهی دادمت، خامش رها کن این دعا. گفتا نه این خواهم نه آن، دیدار حق خواهم عیان. گر هفت بحر آتش شود، من در روم بحر لقا. گر رانده آن منظرم، بسته است از او چشم ترم. من در جحیم اولاترم، جنت نشاید مرا. جنت مرا بی روی او، هم دوزخ است و هم عدو. من سوختم زین رنگ و بو، کو فر انوار بقا. گفتند باری کم گری، تا کم نگردد مبصری. که چشم نابینا شود، چون بگذرد از حد بکا. گفت در دو چشمم عاقبت، خواهند دیدن آن صفت. هر جزو من چشمی شود، کی غم خورم من از عما. ور عاقبت این چشم من محروم خواهد ماندن، تا کور گردد آن بصر کو نیست لایق دوست را. اندر جهان هر آدمی باشد فدای یار خود. یار یکی انبان خون، یار یکی شمس ضیا. چون هر کسی در خورد خود یاری گزید از نیک و بد. ما را دریغ آید که خود فانی کنیم از بهر لا. روزی یکی همراه شد با بایزید اندر رهی. پس بایزیدش گفت چه پیشه گزیدی ای دغا. گفتا که من خربنده ام. پس بایزیدش گفت رو، یا رب خرش را مرگ ده، تا او شود بنده خدا.